خب اگه ما بتونیم اینجا CCR5 رو یه جوری بپوشونیمش، یه جوری یه کاری کنیم که HIV نتونه بهش متصل بشه، میتونیم اولین دسته داروهامون رو بسازیم. HIV ژنومش رو درون ژنوم ما مخفی میکنه و یکی از دلایلی که درمانش سخت میشه برای ما همین هستش. ما برای اینکه جلوی مقاومت HIV رو نسبت به داروها بگیریم چیکار میکنیم؟ میایم چند تا دارو رو با هم استفاده میکنیم. سوالی که پیش میاد این هست که چرا ساخت واکسن HIV سخت هستش؟ چرا ما تا امروز نتونستیم واکسن این ویروس رو بسازیم؟ توتی شما یه ویژگی که داره این هست که هر 2-3 روز همه پراش میریزه و دوباره خیلی سریع رشد میکنه با یه نقش و نگار متفاوت. یه سری واکسن هست که کارهای تحقیقاتی داره روشون انجام میشه. یه دسته دیگه آنتیبادی داریم که کلا متفاوت از این آنتیبادی ها هستن و خیلی امیدواریم که بتونه درمانی برای HIV باشه. به خاطر یه سری جهش های ژنتیکی این در وجود نداره و این باعث میشه این افراد نسبت به HIV مقاوم باشن. ما میایم مغز و استخوان فردی که این جهش ژنتیکی رو داره برمی‌داریم، به مغز و استخوان فرد مبتلا پیوند میزنیم. خود کریسپر بر مبنای یک روش دفاعی که باکتریا علیه ویروس ها دارن اولین بار کشف شد. یعنی ما اینجا هم که میخوایم از کریسپر برای درمان HIV استفاده کنیم، به نوعی داریم از طبیعت الهام میگیریم. جا بهشون آموزش میدیم که چجوری سلول های مبتلا به HIV رو تشخیص بدن و اونا رو مجبور کنن که خودکشی کنن یا اونا رو از بین ببرن. اونایی هم که داخل ژنوم هستن با یه سری داروها بلاک و قفلشون میکنیم و این باعث میشه که اونا فعال نشن و مریض ما به صورت قطعی درمان بشه. سلام، من دکتر جعفری هستم، دکتر داروساز و کارشناس علوم آزمایشگاهی تشخیص طبی. تو این ویدیو میخوام در مورد انواع روش‌های درمان ایدز خدمتتون توضیح بدم. هم درمان‌هایی که در حال حاضر موجود هست و هم درمان‌هایی که در آینده و به عنوان درمان قطعی ایدز خواهد بود. ایدز یک بیماری است که در اثر HIV ایجاد میشه. ویروس HIV وارد بدن میشه، یه نوع خاصی از گلبوله‌های سفید رو از بین میبره و با از بین رفتن اون عملاً بدن در مقابل مبارزه با بیماری‌ها ناتوان میشه و فرد اگه درمان نشه متاسفانه میتونه باعث مرگش بشه. سوالی که پیش میاد در مورد چرایی سختی درمان HIV هستش که حالا در ادامه ویدیو خدمتتون توضیح میدم، ولی به طور کلی یکی از دلایل اصلیش جهش زیادی است که این ویروس انجام میده و مدام تغییر پیدا میکنه و دلیل دومش هم مخفی شدنش توی ژنوم فرد بیمار هستش که اونم در ادامه خدمتتون توضیح میدم. برای درک روش‌های درمان HIV ما باید اول چرخه زندگی این ویروس رو بشناسیم که اینجا خدمتتون توضیح میدم. به طور کلی ویروس ها برای تکثیر خودشون نیاز به سلول دارن، یعنی وارد سلول میشن، از امکانات سلول برای تقسیم خودشون استفاده میکنن، برای تکثیر خودشون استفاده میکنن، بعد از سلول خارج میشن و شروع میکنن به سلول های جدید رو آلوده کردن. HIV هم به همین طریق هستش، ولی نسبت به بقیه ویروس ها پیچیدگی بیشتری داره. HIV اول وارد بدن فرد میشه، بعد میگرده و متصل میشه به یه نوع خاصی از گلبوله‌های سفید به نام لمفوسیت‌های تی کمک کننده یا لمفوسیت‌های CD4 مثبت. برای اینکه وارد سلول بشه نیاز به یک گیرنده‌ای داره، نیاز به یک در داره. در ورود به سلول‌های لمفوسیت تی کمک کننده پروتئینی است به نام پروتئین CCR5، یعنی HIV متصل میشه به CCR5 و وارد سلول میشه. خب اگه ما بتونیم اینجا CCR5 رو یه جوری بپوشونیمش، یه جوری یه کاری کنیم که HIV نتونه بهش متصل بشه، میتونیم اولین دسته داروهامون رو بسازیم، یعنی داروهایی که میان این گیرنده رو مهارش میکنن. با این روش از داروهایی که میشه مثال زد که با این روش ساخته شده، داروی ماراویروک هست. برفرض اینجا نتونستیم جلوی HIV رو بگیریم و HIV وارد سلول شد. جنس ژنوم HIV RNA هست و جنس ژنوم ما DNA هست. پس یه جوری HIV باید ژنوم خودش رو که RNA هست تبدیل به DNA کنه. روشی که این کار رو ویروس انجام میده به وسیله یه آنزیمی هست به نام آنزیم ریورس ترانسکریپتاز، یعنی به وسیله ریورس ترانسکریپتاز RNA HIV تبدیل به DNA میشه. خب یه جای دیگه که
میتونیم دارو طراحی کنیم برای مهار HIV همینجا هست. یعنی ما بیایم این آنزیم ریورس ترانسکریپتاز HIV رو مهارش کنیم، متوقفش کنیم. با این روش داروی زیدوودین رو تونستن بسازن. زیدوودین میاد ریورس ترانسکریپتاز رو مهار میکنه و اینجوری HIV نمیتونه آرناش رو تبدیل به DNA کنه، پس در نتیجه نمیتونه تکثیر بشه. حالا بر فرض HIV اینجا تونست با ریورس ترانسکریپتاز خودش رو تبدیل به آرناش رو تبدیل به DNA کنه. مرحله بعد HIV ژنومش رو درون ژنوم ما مخفی میکنه و یکی از دلایلی که درمانش سخت میشه برای ما همین هستش. این کار رو با استفاده از یه آنزیمی به اسم آنزیم اینتگراز انجام میده، یعنی ژنوم خودش رو وارد ژنوم ما میکنه. اگه اینجا ما بتونیم با یه داروی جلوی اینتگراز HIV رو بگیریم، یعنی عملاً چرخش رو متوقف کردیم. با این روش داروی رالتاگراویل رو ساختن که میاد آنزیم اینتگراز رو مهار میکنه و با این روش جلوی ادامه چرخه ویروس رو میگیره. خب برفرض اینجا هم نتونستیم متوقفش کنیم، HIV وارد ژنوم میشه و بعد شروع میکنه از امکانات سلول برای تکثیر خودش استفاده کردن. اجزای خودش رو میسازه با مواد اولیه که داخل سلول هست، بعد قطعات این ویروس ساخته میشه. حالا این قطعات باید به هم متصل بشن، مونتاژ بشن تا ویروس کامل به وجود بیاد. برای اینکه ویروس کامل به وجود بیاد، HIV یک آنزیم دیگه‌ای داره به اسم آنزیم پروتئاز. پروتئاز میاد این قطعات HIV رو به هم متصل میکنه. اول قطعات رو از هم جدا میکنه، بعد به هم متصلشون میکنه و یه HIV کامل رو به وجود میاره. اگر ما بتونیم تو این چرخه جلوی این پروتئاز رو بگیریم، یعنی از تشکیل HIV ویروس های HIV فعال جلوگیری کردیم. یکی از داروهایی که با این روش ساخته شده داروی آمپرناویر هستش و با این روش جلوی پروتئاز گرفته میشه، در نتیجه جلوی تکثیر HIV گرفته میشه. HIV در مقابل میتونه به این داروها مقاوم بشه. برای مقاوم بشه یعنی چی؟ یعنی یه دارویی که مؤثر بوده و میتونسته باهاش مثلا جلوی پروتئاز رو بگیره، جلوی اینتگراز رو بگیره، جلوی ریورس ترانسکریپتاز رو بگیره، HIV میاد یک جهشی توی این آنزیم انجام میده و باعث میشه دیگه اون دارو مؤثر نباشه. بنابراین ما برای اینکه جلوی مقاومت HIV رو نسبت داروها بگیریم چیکار میکنیم؟ میایم چند تا دارو رو با هم استفاده میکنیم، یعنی از هر 4 روش این مکانیزم استفاده میکنیم. این روش رو بهش میگن هارت و با این روش دیگه حالا توی مرحله اول نتونستیم جلوش رو بگیریم، تو مرحله دوم میتونیم، مرحله دوم نتونستیم، مرحله سوم میتونیم. با این روش امروزه تونستن حتی تعداد ویروس در جریان خون رو به 0 برسونن در بیماران. ولی متاسفانه این روش‌های درمان قطعی ایدز نیست و اگه بیمار درمانش رو قطع کنه و داروهاشو مصرف نکنه، مجدد ویروس شروع به تکثیر میشه. همون ژنوم HIV که گفتیم داخل ژنوم ما مخفی شده، باز با قطع دارو دوباره فعال میشه و شروع به تکثیر میکنه. بنابراین چیزی که امروزه داریم برای درمان قطعی ایدز این هست که مریض باید تا آخر عمرش دارو مصرف کنه. حالا در ادامه میخوام روش‌های نوین درمان ایدز رو خدمتتون توضیح بدم که امیدواریم با این روش‌ها بتونیم HIV رو به صورت قطعی درمان کنیم. تا اینجا اگه ویدیو براتون مفید بوده حتما ویدیو رو لایک کنید و توی کانالمون سابسکرایب کنید. اولین امید ما برای درمان قطعی ایدز ساخت واکسن‌های مختلف هستش. تو واکسن ما میایم سیستم ایمنی رو تحریک میکنیم تا علیه اون عامل بیماریزا آنتیبادی تولید کنه و آنتیبادی ها میتونن اون ویروس رو، اون باکتری رو خنثی کنن و با خنثی شدنش عملاً اون ویروس باکتری توانایی بیماریزایی خودش رو از دست میده. سوالی که پیش میاد این هست که چرا ساخت واکسن HIV سخت هستش؟ چرا ما تا امروز نتونستیم واکسن این ویروس رو بسازیم؟ برای کرونا ما تونستیم بعد 1-2 سال با روش‌های مختلف واکسنش رو بسازیم، ولی برای HIV چرا نمیشه؟ به طور کلی میزان تحریک کنندگی سیستم ایمنی HIV نسبت به بقیه ویروس‌ها پایین هست و میزان جهش ژنتیکی این ویروس بالا هست. یعنی یک پارامتر ثابت روی این ویروس وجود نداره که ما بتونیم نسبت به اون واکسن تولید کنیم. برای درک مبحث واکسن HIV من ترجیح دادم این موضوع رو با یه مثال خدمتتون بگم. فرض کنیم شما یک توتی دارین و
این توتیتون گم میشه و سعی میکنید این توتی رو با زدن آگهی پیداش کنید. اینجا توتی توی مثال ما میشه اون ویروس HIV. بعد اون آگهی که شما میزنید که بخواید پیداش کنید میشه آنتیبادی هایی که قرار بدن تولید کنه که توتی رو پیدا کنه یا اون HIV رو پیدا کنه و شما هم میشین سلول ایمنی بدن. یعنی شما به عنوان سلول ایمنی بدن سعی میکنید با آگهی زدن که آنتیبادی هست اون توتیتون رو که اون HIV هست رو پیدا کنید. یه حالت هست که شما یه توتی قرمز دارین و راحت میتونید پیداش کنید. شاید پنجره رو باز کنید، یکم نگاه کنید، اون توتی قرمزتون رو پیدا کنید. این یه حالت هست. یه حالت دیگه هم ممکنه که شما یک توتی رنگی داشته باشین، رنگای مثلا خاکستری، سیاه و سفید و اینا، و اون شهر شما پر است از این نوع توتی ها. شما شاید تو نگاه اول بگردید نتونید پیداش کنید، ولی با توجه به که اون نقش و نگاری که روی بدن روی پر توتیتون هست ثابت هست، میتونید آگهی بزنید طبق اون الگویی که داره. به هر حال امید هست که پیدا بشه. حالت سوم که خیلی شبیه به HIV هست که ما اینجا صحبتشون میکنیم، توتی شما یه ویژگی که داره این هست که هر 2-3 روز همه پراش میریزه و دوباره خیلی سریع رشد میکنه با یه نقش و نگار متفاوت. حالا طبیعتا شما خودتونم نمیتونید به راحتی پیداش کنید، آگهی هم بزنید نمیتونید، چون شما یه عکسی ازش داشتین، این دوباره پراش ریخته، دوباره رشد کرده و این دوباره رشد کردن با یه طرح متفاوت ظاهر شده. HIV هم دقیقاً همین هست، چون ظاهرش مدام تغییر میکنه، آنتیژن‌های سطحیش تغییر میکنن، ما نمیتونیم به این راحتی پیداش کنیم. یه کار دیگه هم شما میتونید برای پیدا کردن توتیتون انجام بدین که به نوعی میخوام یه روشی از درمان HIV رو خدمتتون توضیح بدم. شما یه آگهی میزنید، میگین آقا من توی این شهر همه توتی هایی که رنگ پراشون تغییر میکنه رو من میخوام. یعنی توی آگهیتون ذکر میکنید که ما دنبال همه توتی هایی هستیم که هر 2-3 روز رنگ پراشون تغییر میکنه. یعنی یک آگهی اختصاصی برای یه توتی خاص طراحی نکردیم، یه آگهی خیلی کلی طراحی کردیم. تو بدن انسان هم همین جوریه. دانشمندان فهمیدن بعضی از افرادی که مبتلا به HIV میشن سالها مبتلا هستن و آزمایششون هم مثبت میشه، ولی دچار مشکل حادی نمیشن، عوارض شدیدی از بیماری رو نشون نمیدن. اومدن رو اینا آزمایش انجام دادن، متوجه شدن داخل خون اینا نوعی آنتیبادی هست به نام بیبنز ها یا Broadly Neutralizing HIV آنتیبادی ها. اینها یک جور آگهی هستن که همه انواع مختلف HIV رو خنثی میکنن. یعنی یک سوش خاص، یک نوع خاص، یک توتی خاصی رو شناسایی نمیکنن. همه توتی هایی که تغییر رنگ پیدا میکنن رو شناسایی میکنن. امید دارن دانشمندان بتونن واکسنی بسازن که بدن ما رو تحریک کنه که این جور آنتیبادی هایی تولید کنه، آنتیبادی های گسترده اثر علیه HIV تولید کنه که همه سوش هاش رو بتونیم تو همه کشورها ایمنیزایی توی بدنمون علیهشون ایجاد کنیم. یه امید دیگه هم هست، اینکه ما بیایم خود این آنتیبادی ها رو خارج از بدن تولید کنیم. یعنی ما بیایم آنتیبادی های بیبنز رو تو آزمایشگاه تولید کنیم، تو کارخونه های داروسازی تولید کنیم، بعد به افراد مبتلا تزریق کنیم. با این روش میایم اون HIV هایی که داخل بدنشون هست رو خنثی میکنیم. یه سری واکسن هست که کارهای تحقیقاتی داره روشون انجام میشه، اینجا لیستشو میذارم. اگرچه اینا به مرحله آزمایش انسانی رسیده، ولی به مرحله این که بخواد عرضه گسترده بشه و تاییدیه FDA اپروو بشه هنوز نرسیدن، ولی امیدواریم که برسن. دسته بعدی واکسن ها که اولین بار برای کرونا مطرح شدن، واکسن های RNA هستند. واکسن های RNA از نظر اصول ایمنیزایی تفاوت آنچنانی با واکسن های دسته قبلی ندارن. فقط نحوه تحریک سیستم ایمنی که ما داریم، به جای اینکه ما بیایم از پروتئین های ویروس استفاده کنیم یا از ویروس ضعیف شده استفاده کنیم یا از ویروس کشته شده استفاده کنیم، میایم اون قسمتی که قرار سیستم ایمنی ما رو تحریک کنه به صورت mRNA وارد بدن افراد میکنیم. یعنی برفرض من برای کرونا مثال بزنم، ما میخوایم افراد رو برای کرونا ایمنیزایی توی بدنشون ایجاد کنیم. میایم یه قسمتی از ژنوم کرونا رو که باعث تحریک سیستم ایمنیمون میشه رو وارد بدن میکنیم. اون mRNA ها سلول های بدن ما رو تحریک میکنن که پروتئین های شبیه کرونا تولید کنن و اونها باعث میشن که سیستم ایمنی ما تحریک بشه. حالا ما همین کار رو میتونیم برای HIV انجام بدیم. یعنی بیایم یه قسمتی از ژنوم HIV رو وارد
بدنمون کنیم، اون ژنوم بدن ما رو تحریک کنه که یک قسمتی از HIV رو که تحریک کننده سیستم ایمنی بدن ما برای تولید اون آنتیبادی‌های گسترده اثر بی‌نقص هستن رو تحریک کنه و فرد مقاوم بشه نسبت به این HIV. این هم در حال تحقیقات هست که امیدواریم اینم واکسنش بیاد. تمام این آنتیبادی‌های خنثی کننده که تا اینجا در موردش صحبت کردم خارج از سلول هستن، یعنی تو محیط مایع بدن هستن، توی خون هستن، توی مایع میان بافتی هستن. یه دسته دیگه آنتیبادی داریم که کلاً متفاوت از این آنتیبادی‌ها هستن و خیلی امیدواریم که بتونه درمانی برای HIV باشه. آنتیبادی‌های درون سلولی هستن. ما گفتیم HIV درون سلول CD4 مثبت تکثیر میشه. توی آنتیبادی‌های درون سلولی ما سلول رو تحریک می‌کنیم که یک آنتیبادی تولید کنه که اون ویروس داخل خود اون سلول قبل از این که وارد جریان خون بشه، قبل از این که بتونه سایر سلول‌ها رو آلوده کنه از بین بره. یعنی ما یه دارویی برفرض هنوز داروش ساخته نشده ولی برفرض یه دارویی می‌سازیم که سلولی که آلوده به HIV هست رو تحریک می‌کنه که داخلش یک آنتیبادی خنثی کننده تولید کنه. اون آنتیبادی خنثی کننده میره به HIV یا قطعات HIV که هنوز فعال نشدن متصل میشه و باعث میشه جلوی تکثیرش گرفته بشه. تو خود سلول یه سری ساختارها داریم که میان اجزای اضافی داخل سلول رو از بین میبرن، یه جور پروتئاز درون سلولی هستن و به این طریق اون سلول رو ما نجاتش میدیم و اون فرد بیمار هم به صورت قطعی درمان میشه. این هم تو مرحله تحقیقاتی است، هنوز داروش ساخته نشده ولی امیدواریم که به هر نوع یه داروهایی در آینده ما با این مکانیزم داشته باشیم، یعنی آنتیبادی های درون سلولی. روش بعدی درمان ایدز که جالبش اینه که چند نفر هم تا الان به صورت قطعی با این روش درمان شدن، روش پیوند مغز استخوان هستش. ببینید ما گفتیم توی چرخه زندگی HIV باید HIV در سطح سلول‌های لمفوسیت T CD4 مثبت برای اینکه وارد سلول بشه به یه دری داشته باشه. اون درش پروتئین CCR5 یعنی HIV وصل میشه به اون در و وارد سلول میشه. تو بعضی از افراد این در وجود نداره، به خاطر یه سری جهش‌های ژنتیکی این در وجود نداره و این باعث میشه این افراد نسبت به HIV مقاوم باشن. چجوری از این برای درمان افراد مبتلا به HIV استفاده کنیم؟ یک فرد مبتلا به HIV داریم، ما میایم مغز استخوان فردی که این جهش ژنتیکی رو داره برمی‌داریم، به مغز استخوان فرد مبتلا پیوند میزنیم. بعد از پیوند بدن فرد مبتلا شروع میکنه به تولید گلبولهای سفیدی که نسبت به HIV مقاوم هستند و این باعث میشه بعد از مدتی HIV از بدن فرد کلاً حذف بشه و به سطح صفر برسه. فرد معروفی که به این روش درمان شده بیمار برلین هستش، آقای تیموتی براون، و دکترشون هم آقای دکتر جورج هوتر هستن که تونستن دقیقاً با همین روش ایشون رو درمان کنن. بیمار برلین یا آقای تیموتی براون تو زمان دانشجویی مبتلا به HIV شدن. 12 سال پس از ابتلاشون متوجه شده که دچار سرطان خون ALL هست، یه جور سرطان خون خیلی کشنده. بعد برای درمان سرطانش راه حلی که آقای دکتر جورج هوتر می‌خواستن انجام بدن پیوند مغز استخوان بوده. یعنی مغز استخوان یک فرد سالم رو قرار بوده به ایشون پیوند بزنن تا سرطان خونشون درمان بشه. ایشون گفتن حالا ما که داریم عمل پیوند رو انجام میدیم، پیوند مغز استخوان رو، پس بیایم از کسانی این مغز استخوان رو بگیریم که جهش ژن CCR5 رو دارن. در نتیجه امید داشتن که این فرد بتونه درمان بشه. جراحی رو این عمل پیوند رو انجام دادن و ایشون به صورت قطعی درمان شد. متاسفانه دوباره سرطانشون بعد چندین سال عود کرد و به خاطر سرطان خون فوت کردن، ولی خب HIV شون تا سالها منفی بود و هیچ ویروسی داخل بدنشون وجود نداشت. روش بعدی درمان قطعی ایدز که بهش امید داریم ژن درمانی هست. ژن چیه؟ ژن مجموعه‌ای از دستورالعمل هاست برای ساخت یک موجود زنده. فرض کنید یک کتاب داریم که تو اون کتاب نحوه ساخت یک شهر رو کامل دقیق توضیح داده، همه چیز جز به جز داخلش توضیح داده، اینکه ساختمون ها رو چجوری بسازیم، اینکه ماشین ها رو چجوری بسازیم، اینکه این شهر چجوری اداره بشه، همه تو اون کتاب ذکر شده. ژن هم همینطور هست. ژنوم HIV میگه که اون ویروس HIV چجوری باشه، ژنوم انسان میگه که اون موجود چجوری باشه، اون انسان چجوری باشه. توی ژن درمانی ما با تغییر این ماده ژنتیکی سعی میکنیم یک بیماری رو درمان کنیم. حالا دانشمندا سعی کردن که با ژن درمانی HIV
HIV رو درمان کنن. بهترین روش و در حال حاضر امیدبخشترین روشی که توی ژن درمانی ما امید داریم بتونیم باهاش HIV رو به صورت قطعی درمان کنیم روش کریسپر هستش. کریسپر یه تکنیکی هست توی ژن درمانی. خود کریسپر چیه؟ کریسپر یه روشی هست که ما میتونیم توی ژن دست ببریم، یه چیزایی رو بهش اضافه کنیم و یه چیزایی رو کم کنیم. تا قبل از کریسپر اون کتابی که من بهتون گفتم ما نمیتونستیم بهش توش دست ببریم، کاغذی رو برداریم ازش یا کاغذی رو اضافه کنیم، جمله‌ای رو اضافه کنیم یا جمله‌ای رو کم کنیم. کریسپر این کمک رو به ما کرد که ما بتونیم ژنوم رو تغییر بدیم. خود کریسپر بر مبنای یک روش دفاعی که باکتریا علیه ویروس ها دارن اولین بار کشف شد. یعنی ما اینجا هم که می‌خوایم از کریسپر برای درمان HIV استفاده کنیم به نوعی داریم از طبیعت الهام میگیریم. گفتیم HIV میره داخل ژنوم ما مخفی میشه. تو باکتریاها هم یه سری از ویروس‌های باکتریایی دقیقاً همین حالت میرن داخل ژنوم باکتری مخفی میشن. باکتری میاد با این روش اون ژنوم ویروس که داخل خودش مخفی شده رو پیدا میکنه و حذفش میکنه و یا غیر فعالش میکنه. اینجا هم ما گفتیم که HIV میره داخل ژنوم ما مخفی میشه. ما با تکنیک کریسپر میتونیم HIV رو داخل ژنوممون پیدا کنیم و حذفش کنیم. کریسپر توی درمان قطعی HIV این کمک رو به ما میکنه که بتونیم اون ژنوم HIV رو پیدا کنیم. میتونیم با کمک کریسپر ژنوم HIV رو از درون سلولامون حذف کنیم. میتونیم با کمک کریسپر HIV رو ژنومش رو داخل سلول هامون از کار بندازیم و به این روش دیگه فعال نشه، دیگه کارا نباشه. میتونیم ژن CCR5 رو حذف کنیم. گفتیم اگه این ژن نباشه ما به HIV مبتلا نمیشیم، کما اینکه 1% از افراد جوامع این ژن رو ندارن، براشون هم مشکلی پیش نمیاد و HIV هم نمیگیرن. پس ما شاید در آینده بتونیم با تکنیک کریسپر انسان‌هایی رو به وجود بیاریم که با نداشتن CCR5 اصلا به HIV مبتلا نشن، یعنی بچه‌هایی به دنیا بیان که به HIV مبتلا نشن. یا اینکه یه کار دیگه هم میتونیم با کریسپر بکنیم اینه که HIV که داخل ژنوم مخفی شده رو تحریکش کنیم، مجبورش کنیم که به فرم فعال در بیاد و اون موقع با داروهای موجود از بینش ببریم. پس یکی از دیگه از تکنیک هایی که ما خیلی امیدواریم درمان قطعی ایدز باهاش بیاد کریسپر هستش. روش دیگه درمان قطعی ایدز که ما بهش امید داریم روش سلول درمانیه. تو سلول درمانی میایم سلول های خود فرد رو میگیریم، یه سری تغییرات روش انجام میدیم و دوباره به بدن فرد تزریقش میکنیم. به سلول ها آموزش میدیم چجوری یک سلول خاصی رو تشخیص بدن و اونو از بینش ببرن. یکی از اصلی ترین روش های سلول درمانی روش کارتی سل تراپی هستش. یعنی ما میایم سلول های لنفوسیتی خود فرد رو میگیریم، بهشون آموزش میدیم که سلول های سرطانی رو بتونن تشخیص بدن، یا اینجا بهشون آموزش میدیم که چجوری سلول های مبتلا به HIV رو تشخیص بدن و اونا رو مجبور کنن که خودکشی کنن یا اونا رو از بین ببرن. یک روش دیگه که توی سلول تراپی استفاده میشه اینه که ما سلول هایی که آلوده به HIV هستن رو مجبور کنیم که خودکشی کنن، مجبور کنیم که خودشون رو از بین ببرن. یه چیزی داریم ما توی سلول شناسی بهش میگیم آپاپتوز. توی آپاپتوز یا مرگ برنامه‌ریزی شده سلول ها، سلول وقتی حس میکنه برای بدن ضرر داره یا زمانی که حس میکنه کاربرد مفیدی برای بدن نداره یا وقتی میفهمه که آلوده به یک ویروس هست خودش رو از بین میبره که کارخونه تولید ویروس نباشه. فقط یه مشکلی که توی HIV داریم، میگم HIV خیلی ویروس پیچیده‌ایه به نسبت. HIV مانع آپاپتوز سلول‌های آلوده‌ای که کرده میشه، یعنی وارد سلول میشه، شروع به تکثیر میکنه و سلول میفهمه که دیگه به درد بدن نمیخوره، میخواد خودکشی کنه، نمیذاره و این نذاشتنش باعث میشه که سلول نمیره و به تولید ویروس HIV ادامه بده. و جالبش اینه که خود اون سلول میخواد که پروتئینی در سطح خودش بروز کنه که به بقیه سلول ها بگه که مرگ سلولی رو براش القا کنن و HIV مانع این موضوع میشه، یعنی سلول در خفا تولید HIV میکنه. در روش سلول درمانی با روش القای آپاپتوز ما سلول هایی رو در آزمایشگاه به وجود میاریم، مهندسی میکنیم که میتونن این سلول های آلوده به HIV رو حتی با اینکه HIV سعی میکنه این رو مخفی نگه داره، این سلول ها رو شناسایی کنن و این سلول ها رو مجبور به خودکشی کنن. خودکشی این سلول ها به شکلی است که اول ویروس های داخل خودشون رو از بین میبرن و بعدم خودشون رو از بین میبرن و این باعث میشه که جلوی تکثیر HIV کامل در اون سلول گرفته بشه. گفتیم که HIV به شکل پروویروس به شکل مخفی درون ژنوم سلول های CD4 مثبت مخفی میشه، درون میلیون ها سلول مخفی میشه. اینم یکی از دلایلی هست که درمانش رو سخت
سخت میکنه، توی یه سلول مشخصی نیست. یه روش درمانی که ما بهش امید داریم برای جزء درمانهای قطعی ایدز باشه این که ما یک داروهایی بسازیم که تمام پروویروس‌های HIV به فرم فعال در بیان. به این روش میگن روش شوک اند کیل، یعنی تمام سلول‌هایی که مبتلا به HIV هستن و درون ژنوم خودشون این ژن ویروس رو دارن به فرم فعال در میارن HIV رو و بعد ما با داروهای مرسوم این HIV رو از بین میبریم، این ویروس رو از بین میبریم، یه جور پاکسازی میکنیم بدن رو نسبت به این ویروس. برای این روش یه سری ترکیبات شیمیایی دانشمندان دارن روشون کار میکنن، ترکیبات LRT، یعنی ما بیایم کاری کنیم که اون دوره مخفی ویروس داخل ژنوم کوتاه بشه و با این روش بتونیم HIV رو به صورت قطعی درمان کنیم. یه روش دیگه هم هست که من اینو تو همین روش قرار دادم ولی برعکس این روش هست، یعنی ما به جای اینکه این پروویروس ها رو، این ویروس های مخفی رو مجبور کنیم که فعال بشن، کلا قفلشون کنیم، روش بلاک اند لاک، یعنی اینا رو کاری کنیم که به هیچ عنوان فعال نشن. اینجوری هم امید هست که ما بتونیم HIV رو درمان کنیم، یعنی ما اون HIV هایی که داخل خون هستن و با اون داروهای قبلی که توضیح دادم از بین میبریم، اونایی هم که داخل ژنوم هستن با یه سری داروها بلاک و قفلشون میکنیم و این باعث میشه که اونا فعال نشن و مریض ما به صورت قطعی درمان بشه. البته متاسفانه هنوزم این روش در مرحله تحقیقات هست و داروش ساخته نشده. تکنیکایی که تا الان خدمتتون گفتم تکنیکایی هستن که در مرحله تحقیقات هستن و دیر یا زود البته به نتیجه میرسن ولی هنوز به نتیجه نرسیدن. در ادامه ولی میخوام 2 تا تکنیک بهتون بگم که خیلی در دسترس تر هستن. روش اول این هست که ما بیایم همین داروهایی که داریم و مؤثر هستن رو کاری کنیم که طولانی اثرتر باشن، یعنی یک سری اشکال دارویی به وجود بیاریم از اینها که به جای اینکه مریض بخواد هر روز مصرف کنه، ماهی یک بار تزریق کنه، 2 ماهی یه بار تزریق کنه، سالی یه بار تزریق کنه. در حال حاضر بیماران باید هر روز داروشون رو مصرف کنن، هر روز 1 قرص 2 قرص مصرف کنن که این پذیرش بیمار رو کم میکنه، ممکنه یادش بره یا نیاز باشه مخفی کاری کنه راحت نباشه و یا اینکه غلظت دارو داخل خون بالا و پایین بره. ولی اگه ما بتونیم یک سری اشکال دارویی به وجود بیاریم که بیمار ماهی 1 بار 2 ماهی 1 بار تزریق رو انجام بده و غلظت دارو تو خونش ثابت باشه، پذیرش بیماران و راحتی بیماران خیلی بیشتر میشه. روش دیگه‌ای که برای درمان HIV در دست بررسی هست استفاده از تکنیک‌های نانو تکنولوژی هست. ببینید نانو مزیتی که برای ما توی داروسازی ایجاد میکنه اینه که باعث میشه ما بتونیم به صورت هدفمندتر دارومون رو برسونیم، غلظت کمتری از دارو نیاز باشه مصرف کنه، عوارض جانبی دارو بیاد پایین. این باعث میشه که اثر دارو بیشتر بشه، کارایی مصرف دارو بیشتر بشه. خب HIV گفتیم توی سلول‌های خاصی مخفی میشه، اونجا تجمع پیدا میکنه. اگه ما بتونیم یه سری ساختارهای نانویی به وجود بیاریم که دارو رو فقط و فقط برسونه به همون سلول‌های CD4 مثبت، این باعث میشه ما راحت‌تر بتونیم این ویروس رو از بین ببریم. تا اینجا من تقریبا تمام تکنیک‌هایی که مربوط به درمان ایدز هستن، چه در حال حاضر چه در آینده، خدمتتون گفتم. یعنی در آینده اگه درمان قطعی ایدز بیاد، احتمال خیلی زیاد یکی از تکنیک‌هایی است که من خدمتتون گفتم. حالا سوالی داشتین میتونید تو قسمت کامنت ها بپرسید، کانال ما رو سابسکرایب کنید و ویدیو رو هم لایک کنید تا بقیه هم ببینن. یه نکته دیگه هم در مورد بحث داروهای طب سنتی تو درمان ایدز بگم. ببینید سالها هست که اینها این ادعا رو دارن. ما تو ایران هزاران نفر مبتلا به HIV داریم. اگه این افراد میتونن HIV رو درمان کنن، خب فرصتش رو این سالها داشتن، ولی متاسفانه ما هیچ درمان قطعی ایدز آکادمیک از این افراد نشنیدیم. شما هم کورکورانه هر حرفی رو قبول نکنید، حتما سرچ کنید. الان که دیگه گوگل هست، هوش مصنوعی هست. افرادی هم که مبتلا هستن به هیچ عنوان داروشون رو صرفاً به خاطر داروهای طب سنتی قطع نکنن، فقط و فقط با مشورت پزشکشون داروهاشون رو مصرف کنن، تغییر بدن به هر شکل. این اخباری هم که میگه که کوهی در ایران وجود داره که ایدز رو به صورت قطعی درمان میکنه، از نظر من فقط باعث آبروریزی ایران میشه تو مجامع بین المللی. امیدوارم که اگر حرفی میزنید یا میشنوید یا مینویسید بر مبنای رفرنس باشه. افرادی هم که مبتلا به HIV هستن ممکنه سالها هیچ علائمی نداشته باشن، ولی این نداشتن علائم دلیل نمیشه که ما نتونیم اینها رو تشخیص بدیم و تنها راه تشخیصشون هم انجام آزمایش ایدز هست که تو ویدیوهای بعدی من حالا لینکشو میذارم کامل در مورد آزمایش ایدز خدمتتون توضیح میدم.